تو سه کشته زن بیعقل داری چهارشون درست میشه با چهار بگشون همون گردی نمیکنم با معشیت و با چیز میگن دیشب ببری زنگ بکش صد سو وقتی ری کنک ان 11 بشدن این درک نداره میگم مادر گیلک تو نگفته که عباس ری کنه من دیشب تو زنگ نزدم حالا رد خوش آمد یلا کن نمان که خوش آمد کنی میفهمی چی میگم مادر گیلک اگه با 10 دقیقه می عباس به داخل می سران نمود اگه ما بامدی آمودیم ما ساعتو تار نکنم با بامد چینیو خشک میتارشون ساعتو اگه اون تربوق اگه نمود هم یکی دیگه هم عباس که ریکو 4 روز میشه یا مطب مسجد بمون آخی بچه قرآن شریف میخون آخی دیشب آخون سبی خندگی که به عباس به کجاه داموزا فکر نمی کنی حالا او که به دردم نمیخواه که به دردم میخوره خواهم تو گفتم ری نکنه با تو کار دارم خداحافظ میگم عباس پیشتونه تو میگی چی بده دستیو عباس تو چه نامدی 4 روز میشه مطابم غیرازیری هم عشتم غیرازیری داموزا فکر نمی که من مردی سفید من این خونه حساب که یک تنها و می سران 4 شنان درست میشه حالا ما بچه تون یا تو بچه منی داموزا فکر نمی کنیم شما یعنی با صرف 10 دقیقه نه پاچکاتو نشکستون به فامل چینیو خوبه تو نه خوب حالا فکر بزی رو دیشه بزی کو واقعا پر انگور رو که بدیدی میگم تاشون برو تا جامعه بگی با تو خیلی فایده داره تو بیا اگه بیا با سلام تو کار دارم نرفتی چه من جو نه چه من که دورم بیاردم که میبرم و بیا قرار کردگی به خوب قطعی نسوال تیار کنه برو منتظر زودتر برو که اصاب خراب بود من تربان نزنه چره؟ و ندیدی خودت تو گپ زد چی گفت نه من چارش چیه دیگه من بیادم سراخ برخوامدن دیگه برو ولی باز اصاب خراب با تور میزنه شما نمیره نه دیگه من برم چه کنم دوستی شوی دیگه هم نیستم بچه با بیا برات میگم یا تو یا خب هم مثل که من چه کار میشه پیشه دیگه هم میزنه تور بیا تو امالی تو بری تور نزنه بخی برو نانه بخی الان اگه شما نباشن برو من سرعت نکنه من زنگ میزنم برای زنگ میزنم میگم بچه میره و نزنی و اصاب تو خراب بخی نه خدا من میکشه آخه بچه ما بخی برو با تو میگم خب مثل که تو شب دیگه خود شما میرم با در ساخو میمونی اما تب خو مچت خو نه پس هم میرم بخی برو زنگ زنم خوبه زنگ میزنم تو برو بخی کجای داده من وقت نسال میکنی عباس کجا میری؟ کجا میری؟ کدور کجا میری؟ میرم به شهر دوما چره؟ میره دیگه پیام زنگ زد که بیا برو بیا مسجد مکتب خو برو بابا نمایه که بری بیا برو بعد وقتی بیامدیم اینجا گال درس اینا خب مدام هست بیا برو به سرا برو نمیشه غال میکنن تگوشی هم مدام چه ری نمیکنی چره چی کار دارم پیار تو؟ نمیدن دیگه شما حساب نمیفهمین که حساب خراب یا پیار می زنگ زد دو مدر میگفت به چه ری کن که با پیار گوشی بده مدام گوشی بده دست من پیار دیگه داد خیلی بیا که بریم مکتب چت کو من خودی گپ میزدم گپ نمیدار نمیشه میره دیگه خداحافظ میری که دورم میبره پیار خو میبرم خوب سلام هم بگو پیارتم دروغ نمیگن راست میگن درس تعلیم به درد دیگه درس تعلیم میفته کن خداحافظ خوب برو بخیر بری خداحافظ پول مولی هم داری؟ اگه نداری بیا که به تو بدم نه دارم من بیا که به تو یک سدی بدم بیا نه بیا میشه نداشته بشی بیا ما سدی ران کرای خوب برو بخیر بری دیگه خداحافظ هر دمی رسیدی به پیار خوب کو یک زنگ بزنم خوب
منو چشمام روشن نمیه بدیم رو دم بیا بسرا بیا بگو این کدی هم به شما بیاوردم این کدی بردم فرق سر خود خود بدم فرق سر تو بزنم بابا بیانت با خب گوتین سوار تیار کنیم بگو تو چی فکر کردی؟ 4 روز تا خور اماچیت بندختی قرآن شریف که میخوندی تو اما تب خور بندختندی تو چی فکر کردی؟ اون تروخ که از او گلینیه دیوانیه از او گلینیه بابا دیگه هم خودتون هم فکر کنیم بعد از وقتا به دیمین من اقل شعر که مگم بسته که چی؟ تو هم فکر نکنی هم پیار پیمال تو میتونه تمی سرا و همین میترسه دهان قلب میشه مریض میشه کسی نیکو تحوله کنه هم فکر میکنی یا نمیکنی شما بوده بچه دانی کمی آمده و دومت با نمیختیشت دومت تو نمیختیش؟ نه بازم تربیش میتر تو بچه خود کنی یا بچه من؟ ها؟ خودتون؟ ها؟ خب بابا من نه ها؟ ها؟ خب من بابا که بابا سکو خب من نمیختیشتم تو نمیختیشتم؟ فکر کن که شده کنی کش کنم ها؟ زیدی همون که کیف خور لباس ها خواهد کنی که میریم تمیر بده که ساعت 1 بجه شده همون در فکر نمی کنی که مدار بچه هسته تا میخواده میرم مدار فکر نمی کنی این پیمار داره به مید داخل میخواهیم بود یا مرید میشه یا مرگ مایه اوی مایه نون مایه زندگی مایه تو 4-5 روز تا خورد از چیزی بندخته همه چیه تو مرتب بندختندی خود بابا من این برادر به من قطین سواری آورده خود تو تماشا کن خدا نرسی رو همچنان کلیدیم پوری میکنم تا سرسی چی گیری که دوله ای خدا عباس عباس بله بیا نون به خود اگه نه باید چه نمیگی؟ نه میگم دیگه سرمونانو چای تا نیارد هر شب گوشت پله میزیدی گوشت شیشک بخونی خوار خوب هم خدا فکر نمی کن که من صبح نون چای نون چای نماشام نون چای مشت پیر مرده فشنگ فشنگه فشنگ فشنگه فشنگ فشنگه تو بیا ماما این چیه؟ گذار خیلی تو بیایی بر خیلی نک گذاری ماما سی میکنم بخوردم نه ماما خب خورده نمیشه میشه؟ نه خب سی میکنم گاز چنده داره؟ ساعت پی ماما فشنگ فشنگه خیلی سنگینه تو نمیتونی خوبه خیلی خوبه باشه کم دیگه کم کنم خوبه نه تو بشی مامایه تو بشی از من میترسی
نه وا نمیترسی میترسه لط میکنه اینجا گوزا تو هم خیلی میکنم میتونی بگی به من چیزی محشر میامدم اینجا که پست تو رو بکنم آن خیلی میکنم میترسی بگو دیگه اشتباه نمیکنم اشتباه نمیکنم بده ببرم نمای باشه کم دیگه خیلی کنم که سنگینه شونه پهلو میشی خوبه جریمی تو مینه خوبه بده دیگه بگذار خیلی کنم دیگه هم خوبه سنگینه شونه پهلو میشی خیره فشنگه تیرو توفنگه نونال پخته کنیم چی بزنیم چی مایه تیار کنیم بده ببرم دوردم باره باره بره دیگه تعظیمی که چطور سلط میکنه که خودتو بگی آفری میگم از کجایی تو؟ من از شهرم از سراخو از شهری از سراخو به چی کنی تو؟ ماما نوروز تو به اینجا چی مرگمه ای؟ من اینجا مرگنه ماما چیز مایم من به خونه داده خوامدم چرا جلو برو ما گرفتی؟ کدی برو تو؟ همه که پیکنیک خیلی کرده گریه کرده بیامده که پیکنیک میگره چیکار بچگاه کشیده پیکنیک رو خیلی کرده این گناهکاری من تو از کجا هستی؟ تو از کجا هستی؟ نه خانه که با تا گوشت میزنم ماله خدا ماما شهر از شهر از هر جا که هستی تو اینجا چی مرگمه ای؟ خب مرگ من به خونه داده خوامدم خونه داد تو به کجاه؟ رمضان دومات مونه این پیکنیک از یه قوات میکرد زور میزد پیکنیک از این پر بوده گفتم کمی خیلی کنم دروغ نگو جلو بچه ها میگیره که تو پیکنیک رو بیسر خیلی میکنی ما ساعت با تا از گاز دست از پیل با تا از گاز بدن اونم از میسر میگیره خدای نکرده شونه پالو میشه ما گفتم شونه پاره میشه گپ مفت نزن لندقه رسه کو مسار کوچه بشید اینجا زن بچه مردم تیر میشه تو دیگه شدی چکه میزنی اومد زن بچه مردم به جمع پیار مادر منه چی میفهم به زن بچه مردم عقل کمال دارم من زن بچه مردم تیر میشه تا کوچی سرمو خروارا لوکا تیر میشن لوکا و لوکا تیر میشن جنباس ازم گپ زدن تو معلومه عقل کمال نداری عقل کمال میدیش سر کوچه نمیشیشتی میشیش ما زنگه باشه که زنگ خوره بفهمیدی دیگه نبینم اینجا تو از اینجا ور میخزی از سر کوچه میری ما که خونه دوماتون رمضان هر کس برو ما سراغ داده خوب برو خانه تا کوچی سر داده برو سراغ داده خوب برو این کوچه نیه کوچه وقتی برو سراغ داده خوب اینجا برو خاکایه وقتی برو ماما شما مر به خان خو بندازه مر به خان خو وقتی برو ما با برای شما چی کار دارم برای شما از این برتی چیه آره یک دیگه تیر میشم تو همسایه زر میکنی یک آزار میدی تو فقط اینجا بیاد که مردم را اذیت کنی نه وقتی برو بخوام خونه داده خوب ما خونه اینجا تا کوچی سر همسایه داده منه اینجا تا کوچی سر همسایه داده منه تو ماد نگه تو هم نه خیلی دی ماما من میرم به خونه برای شما بگیم عقل کمال یادگیری اول پام تیر میشه یه اندازه کنیه اندازه من نیه من این پامی تا دراز بده اول پام تیر شه سوار نرم نورشه میتونه تاون مر بده اول پای تیر شدی میبینی دروغ میگه ببین سند از تو دروغ میگی یا بابو مکلونتر مال بگه ای دروغ میگه به من تو دروغ میگی که جگه شدی سر را وقتی برو همال تاون پامر میتونه بده من دا شرف خور بکنه آن ما اورنگ تو نیام من شلیل گپاتو را دار نه خود دیگه نبینم اینجا جلالا تاون پامر بده یه دکو نه برو تو بیا بعد اول پام تیر میشه برو تو بیا اول پام تیر میشه این موتره که اول پا تیر شه چی فرق میکنه لشی از این و لشی موتر که یکیه وقتی که ساده دل سعی کن تو بی عقل بی کمان وقتی بره شب آیا خوب چیزیه işte gamzede bir gülüm. Burada var, bana demiştim betersin.
من باشه مثل مرغ بری بترسید بچست که میشه خود به خانم من نشه خون از به خانم میفته چه کار میکنی ماما؟ مرگه که چه کار میکنی؟ تو چه کار میکنی؟ تا که چه شیشه مردم پیلنگی میدی؟ کی پیلنگی دادم؟ من پیلنگی ندادی ماله؟ کجا پیلنگی دادم؟ چرا پا خوب به جلوی پا مزدی؟ دست من نور کردی؟ خود تو لنگه خور به لنگه مزدی بخی تیر که خور بخی حتی کجا بخی؟ ماما گپ ما بخزا بابا خدا پیار خوب بیارم پست تو رو میگم مثل پست پیار تو کینه بخی پیار من ماما نوروز ماما نوروز نمیشناسم ولاد مولا جنگی بخی تو تازی که چی جون ما مرگ میدی بخزا گفت چی جو ما مرگ میدی مخونه دومات خمدم بخی که میسانم میتونم میزنم مغز سر تو بدارم تو بیکاری بیا میدی لنگه خور به لنگه میدی ما آرا تیر میشم آرا تیر میشه لنگه من نمیبینی میکلونی تو بعد میگی که با خود راست میگی بعد دفتر کنه ویری بخزا بخی بخی حتی کجا خور تیر کو بخزا چه کار لالا تو من بیا آمدم نگاه تیر چه کاری شدم شما برو ای خسیر بری منه میمون آمده چی گفت میمونی ما تو شهر ما یا خجالت داری ای چی لالا آرا تیر میشد من بیا آمدم لنگه خور بده به پی لنگه من پامرسن که به کجا رفته تو می پامرسن که نه پس پیارتونو چوب کو گپ زدن خب بفهمید ای بیا آمده لنگه خور بده به پی لنگه من ما ماستم به زمین خورم ای باشه لالا پول خیلی ببخشیم شما خواهش میکنم خیلی ببخشیم ما معذرت خیلی میکنم از شما بخشش باشه کمی برو تو چیز تاره من نشناختم لالا رمضان دیگه معذرت داریم خواهش میکنم کار نداشت بترسید از من چوب کو بترسید از من تو کلون آدمی نترسید می تموم می دی هستم میترسم آدم میری میای تو آدم میری همه و فوقان هم دست تو ایلا کو خود از پای آدم کته کلون بیا آمده لنگه خور بده به پی لنگه من به زمین خوردم انا اگه تا اون مر میداد چیکار میشد یار می آدم کلون کتی دا 15 سال میشه ما با یک دین خود سوال من ندیدم که کسی عادت شکایت من میفهم تو خسیر بری من تو میشناسم که تو پاخور به پی پای دادی وقتی بریم مثلا اینجا نشینک وقتی چی کار نه میگن دیگ نیه دیگ منو میگن دومروه چشت وقتی بیا بریم میگه پاردازی که بعد برای چه فایده این نگاه میگم بگیر خود ما کرد پاک وقتی بیا بریم تو مار بیاب کردی پاک وقتی مگر از چون تا همسایه اگه بشنه میگه البته میرم از اون اگیشنگی همه پا زدن خانواده اینا خب راست میگن دیگه ما بیا آمده اینجا لقمه میمونی بخوریم چاش به چاش میگن دیگ دومروه وقتی گیل لگیا دیشب هم به شای بگرستم ما قلور تیار کردن که تال پیچه دلو وقتی بیا بریم اینا رو از سرا همسایه آورده میدن وقتی بیا چی داریم چاش؟ چاش دامال کمه وقتی من راه آمدم چی میفهم چی داره وقتی بیا که بریم سرا وقتی برو من میام مقصد ما همسایه زری نکنی بگو جا کنی گورچر هم از اینجا خور دارن همسایه زری نکنی گیلا مردم به شکایت به در سرا بیان که ما پیار تو زنگ میزنم بفهمیدی؟ پیار ما برف ما میکنه ما برف پیار خو میکنم و خدا لنگه ما برف پیار ما نمیکنه هرچی میگم بیش پیار ما میگه کجا میگم بیش بو